اما در حال حاضر با دیدن فشار فروش ما اینجا در صورتی که اینجا فشار فروش ببینیم وارد پوزیشن شارت شده و به قیمت های 66.051 و قیمت های پایان تر یعنی کف رنج می توانیم 65.428 احتمال نزول بیشتر را بدهیم که اینجا محدوده ها و حمایت های مهم و کلیدی نیز به شمار می رفتند که در صورت تثبیت قیمت زیر محدوده مقاومتی و پس از مشاهده پولبک و تایید کندل نزولی می توان به دنبال فرصت فروش بود که نقطه پیشنهادی که ما پیشنهاد میکنیم 66.561 یا 596 میتونه اینجا جای است که در صورتی که این سقف اینجا را بشکنیم قیمت های پایینتر را هم میتونیم اینجا در صورتی که اینجا را بتواند بشکنه و فشار فروش اینجا دیده شود میخوایم اینجا داخل شوم و تا قیمت ها تا کف این میریم تا قیمت اول اینجا و بعدا اینجا که قیمت ها ذکر شد و استاپلاس خود را بالای اینجا فعلا میگذارم 67.328 328 بهتر از بگویم. خب نکات مهم مدیریت سرمایه که اینجا باید ذکر شود ورود فقط پس از تایید کندل بازگشتی انجام شود حداکثر ریسک به هر معامله 1 تا 2% سرمایه باشه و از ورود هیجانی و بدون استراتژی مشخص پرهیز شود که بازار نفت فعلا در وضعیت نوسانی بین محدوده های کلیدی قرار داره واکنش قیمت به مقاومت و تشکیل کندل های نزولی پی در پی احتمال ادامه فشار فروش را بالا برده که می توانیم برای بازگشت را یک پولبک در نظر گرفت و در صورتی که خریداران قوی باشند اینجا می توانه اینجا را شکستانده و محدود قیمت های بالاتر را ببینیم اما فعلا سناریویی که ما می توانیم مد نظر بگیریم و فروش است در صورتی که ما بخوایم در بازار وارد شوم اینجا با دیدن کندل های تاییدی من حتما وارد پوزیشن شارت می شوم یا اصلا کوشش میکنم یعنی در جهت روان باشم که در صورت تثبیت قیمت زیر مقاومت ها سناریوی نزولی میتواند تا سطوح پایینتر نیز ادامه پیدا کنه که همیشه با تحلیل و توصیه که میتونم براتون بکنم همیشه با تحلیل معتبر وارد معامله شویم و اولویت را به مدیریت ریسک و تایید سیگنال ها بدهید که در شرایط رنج حفظ خونسردی و دوری از معاملات عاجلانه کلید موفقیت می باشه. از همراهی شما در این تحلیل صمیمانه سپاسگزار هستم. برایتان روز پر از معاملات موفق و سودآور آرزو میکنم. تا تحلیل بعدی خدا نگهدار.